دعای شاعر. مهاجرین ز خدا خواهم آبروی شما، سیه روی به پیش خدا عدوی شما. اگرچه از وطن آواره اید و سرگردان، گشاده باد در لطف حق به سوی شما. الهی دشمن و بدخواهتان زبون بادا، که آرزوی من است عین آرزوی شما. اگرچه مدت شد از دیار خود دورید، زیاد ما نرود هیچ گفتگوی شما. دعای ماست همیشه به هر کجا هستید، که کس ضرر نرساند به تار موی شما. شما که پاک نژادید از خدا خواهم، که از میان نرود خصلت نکوی شما. همیشه مفتخر و سربلند و خوش باشید، همیشه مفتخر و سربلند و خوش باشید. شمال غم نوزد یا الهی سوی شما.